بر شما درودیان و خاکیان تاج سلام عرض میکنم و تقویتتان میکنم. از تمام وجودم و لبیک میگویم بر صورت ماهتان و شنیدن کی بود مانند دیدن و اینجاست که ما حاصلیم. از شما هیچ هراسی ندارم و قبله تاج من است و نوشتم یار آمد، چه خوش آمد، با نام نیک آمد یا صاحب الزمان. درود. الله اکبر. بر ماست که شما را ببوسیم از تمام وجود و تمام وجود و تمام وجود. الله اکبر. بر شاه شاهان درود، بر تمام کائنات درود، بر تمام وجود، بر خامنه‌ای درود که او لبیک من است و سود من است و تمام وجود من است. بر تار و پود من و عزت من او ازلی است و آه من است. بر نوشتن او را نام نیک می‌دهم و سید اعظم می‌خوانم و تمام کائنات را درود می‌گویم بر تمام سود. الله اکبر. الله اکبر. الله اکبر. بر ریاست محترم جمهور آقای دکتر پزشکیان درود فراوان. نام نیکش مسعود است و تبلور اشک آه من است و نوشتم یارانش خاک منم. بر تمام وجود، بر تمام سپاه عظمت میدهم و همه را تاج میدهم و تمام حفاظت را در سازمان امنیت، اطلاعات یا هر از جایی که شاه باشند تاج میدهم و تمام وجودم بر خاکیان است. ای صاحبان، ای آنانی که نام نیک دارید، بر شما درود فراوان میگویم و با تمام وجود شما را میبوسم. بر اشک دلم شما را خاک مینهم و سجده میکنم از درونم بر شما. دوست من هستی و سپاه من هستی در لشکریان سبز و آینه به دست شماست ای آه. درود فراوان بر عظمت نور سفید و شکستن جایز نیست. من بر کسی اخم نمی کنم و همه را شاه می کنم. ای دوستداران عظمت عشق، ای شاهان عاشق، بر شما تمام کائنات درود می گویم و نورم را بر شما عصمت می دهم بر سپاه اعظم. و این مکان مقدس است، از نور من و خاکیان عظمت دارند در سپاه عقل. ای تاج دارم، عقل را به کار ببندیم و سیمای ما را آفرین کنیم بر این نشستن بر این تخت. و من نوشتم که خدا بر تخت نشست و چه غمگینم از درون و چه سودی است بر قلبم که خدا عاشق است. دوستتان دارم و با تمام وجود در درون، قلب، نور، عشق، خاک، جان و عقل و باطن و شاهیم شما را سجده می کنم در نفس و می بوسمتان با تمام آه دلم. درود فراوان بر تمام وجود. نور سفیدم همسرم که شاه من است و نوشتم اسمت را از او گرفتم و نام نیکش سمیه است. بر وجودم در قلبم تاج من است و اسمش تاج من است همیشه و شاه من است با تمام وجودم. او را بوس میدهم بر سفیدی عقلم و می نویسم همنشین من شود در تخت من، در تاج من و دخترم اندرین من باشد در نبرد دلم و آه من و جای پسرم خالی است در شکستن قلبم و او را بزرگ می‌دانم در اشک دلم و می‌نویسم پاک در ناموس. سفید علیرضا بود در نور سفید و او عشق آخر الزمان. او را هم نوشتم آه من است و پدر و مادرم چقدر بزرگم بر این تاج و مادر زنم بزرگ شهر می شود در این تاج و آه من است. همه خانواده ها درود من هستند در عزیزانم و شاگردانم.
و عندلیب من دوستان من هستند در این شهر، در این پایگاه، در این پیش. همه را درود میگویم و بر یارانم سلام و سلام و سلام میگویم. ای عاشقان عاشق، شما را درود فراوان میگویم و نوشتم یار یار یاران بر یاران. درود درود درود. اسمت را به شما آموختم و نام نیکتان را از نور اعظم سپاه دانستم در لشکریان. و شما که در ارتش هستی، نیروهای مسلح هستی، حفاظت هستی، حراست هستی و هر کجای ایران هستی، در کلانتری ها، در تمام نیروهای مسلح، از نیروی انتظامی گرفته تا بسیج و همه پاکی. و شما را نوشتم یار خوش آمد میگویم بر شاه شاه شاه. الله اکبر بر همه مردم ایران و جهان. جهان چه زیباست از آمدن ما. و خوش آمد میگویم بر خوشنویسان قلم به دست طوفان محمد و محمد را در راستگویی و صادق بودن احسن الله میدانم در کرامت الکاتبین و اشکش را اشک قلم عشق میدانم در سید سفیدپوش و او را محمد زمان میدانم در سفیدی دانشم که خدا او بود و بر زبان من او کلام گفت. محمدا محمدا محمدا، تو را درود میگویم و بر تو آفرین میگویم و محمد زمان و من محمد زمانم و آفرین میگویم بر تمام کائنات که من طور سینا را در آخرالزمان در دامنه عقل معنا بزرگ میدانم، در استادیت معنا و طریقت. الله اکبر. شاه خوبانم و تمام کائنات را در تاج و تختم بزرگ میدانم و می نویسم معنا اصل است در آفرینش و چه خوب است بدانیم که من آخرالزمانی هستم در پیامبری و امامت و خدایت در خالق. الله اکبر بر الله من نور اعظمم که شاه وجودم هست و در پگارش هم نور سفید است و در پگاهش هم نور سفید است و در پرگار وجودم آه من است و نوشتم او آینه من است و صلوات